ماسلاک یکی از پرطرفدارترین مناطق بین ایرانی است، چون شما با خرید مک توی این منطقه لوکس ترین برندها، بهترین دانشگاه‌ها، مدارس، بیمارستان‌ها، دسترسی عالی به حمل و نقل همه رو یک جا با هم دارین. ماسلاک یک موقعیت استراتژیک داره که هم برای سرمایه گذاری و هم برای زندگی بسیار عالیه. پس بریم با هم یک پروژه لوکس رو توی یکی از بلندترین برج‌های استانبول در منطقه ماسلاک ببینیم. کلی این پروژه 44,000 متر مربع که 2,500 متر مربع اون امکانات این پروژه هست و این نشون میده که با زندگی توی این پروژه بالاترین سطح استانداردهای زندگی رو خواهید داشت. این پروژه توسط یکی از طراحان معروف ایتالیایی برگرفته از تپه‌های کاپادوکیا ساخته شده. این پروژه شامل تمامی امکانات رفاهی و تفریحی از قبیل استخر سرپوشیده، استخر سرباز، سالن بدنسازی، ویتامین بار و کلی امکانات دیگه میشه. همچنین در نزدیکی این پروژه مرکز خرید معروف وادی استانبول و استادیوم ترک تلکام هم قرار داره. اینجا یک واحد دوبلکس 4 خوابه هستش که مساحت کلی 370 متر و مساحت مفیدش 250 متره. تمامی واحدها مجهز به سیستم تمام هوشمند هستن که برق، نور، دما همه رو میتونید از طریق موبایلتون کنترل کنید. این واحد با تمامی اشیایی که داخل ویدیو میبینید به فروش میرسه. طراحی مدرن و بی‌نظیره. نمای 360 درجه از جنگل بلگراد رو هم دارید. توی قسمت لفت 8 متره و توی قسمت نرمال 3 و 10 متره. این اتاق دقیقاً مناسب برای زمانیه که دنبال یک جای آروم میگردید که بشینید یک کتاب بخونید و نقاشی بکشید. گرمایش واحدها گرمایش از کف هستش و سرمایش هم چیلرهای مرکزی. بریم که اتاق خواب طبقه بالا رو با هم ببینیم. 3 تا از اتاق خوابا توی طبقه بالا قرار داره و یک اتاق خواب توی طبقه پایین. بیاین که طبقه بالا رو بهتون نشون بدم. 3 تا از اتاق خواب‌های این واحد مستر هستش. این در واقع بزرگترین اتاق خواب این واحده. توی این قسمت درس روم رو داریم. همونطور که می‌بینید توی تمامی اتاق خواب‌های این واحد نمای 360 درجه و بی‌نظیر جنگل‌های بلگراد رو دارید. یکی دیگه از اتاق خوابایی که میخوام بهتون نشون بدم در واقع همون اتاق خوابیه که بهتون گفتم مستر نیست. این اتاق خواب میتونه به عنوان تیوی روم و یا اتاق کارتون استفاده بشه. علاوه بر 2 تا اتاق خواب مستری که توی طبقه بالا داریم، یک سرویس بهداشتی مجزا هم توی این طبقه تعبیه شده. اما یه چیز جالب که باید بهتون بگم اینه که هم توی طبقه پایین و هم توی طبقه بالا در خروجی قرار داره.
آشپزخونه توی طبقه اول قرار داره و همین باعث شده که رفت آمد به آشپزخونه براتون سخت نباشه. روی آشپزخونه هر واحد 5 قطعه برقی تحویل داده میشه که همگی از برند زیمنس هستش. سرویس بهداشتی مهمان و یا در واقع بهتر بگم سرویس بهداشتی عمومی واحد هم توی این قسمت قرار داره. علاوه بر اون بهتون گفتم که یکی دیگه از اتاق خوابا توی این طبقه قرار داره که مستر هم هست. ممنون که این ویدیو رو تماشا کردید. برای دریافت بهترین آفرها از این پروژه و پروژه های دیگه توی استانبول با مشاورین هومز اند بیاند تماس بگیرید. یادتون نره که این ویدیو رو لایک و صفحه ما رو سابسکرایب کنید تا یک ویدیو دیگه با هومز اند بیاند. خدا نگهدار.